اولین ترانه‌ای که صدا داد ترانه مادر بود. زیرا میگوید مادرچوی عزیزم، نمیدانم امروز از چه برایت سخن میگویم، از زیباییت، از بزرگیت و یا از دامانی پاک و بی آلایشت و از اهل بزرگیت و اگرچه به شماره ریگ‌های بیابان یا قطره‌های باران خدمتت را تا روزی قیامت به جا آورم، اما نمیتوانم یک شبرنجی که در بطنت خودم برایت ببخشم. مادرجوی عزیزم، اگر جنت گل میشد آن را برایت هدیه میکردم و اگر پرنده میشد آن را از دوریهای دار برای داشتن میآوردم و اگر جانم میبود آن را فدای نام زیبایت میکردم. زیبی ای مادرم، ای مادری مشتاقم، زندگی را دوست می‌دارم از برای مادرم، از برای آن که مادرم